بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. انشالله که در هر جا که هستید موفق و مؤید و سرافراز باشید. برنامه امروز، برنامه آموزش نور از راه دور رو آغاز میکنم با تلاوت آیه 13 از سوره کهف و بعد از اون میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. پس با هم گوششون بسپاریم به تلاوت آیه 13 از سوره کهف. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. بله، آیه 13 از سوره کهف. نحن نقص عليك. نحن مد تبعیض، نقص قاف و صاد هر دو از حروف استعلا هستن، غلیظ تلفظ میشن. علیک مد تبعیض، نبأهم بالحق، میم ساکن بهش با اخفای شفوی. بالحق الف لام قمری. اینجا اگر ما توقف کردیم روی بالحق، اینجا قاف قلقله میخواد و قاف از حروف استعلا هم هستش. اما اگر بخوایم عبور بکنیم دیگه حکم قلقله ازش گرفته میشه، چون قاف متحرک میشه. میگیم نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا. دیگه قلقله از بین میره چون قاف متحرک میشه. اگر توقف کردیم قلقله میگیره قاف. انهم فتیه، نون مشدد دو حرکت غنه میخواد و میم ساکن بهش فا اظهار شفوی. فتیتون آمنو، تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. آمنو مد بدل هست. بربهم، بربهم را حکمش استعلاست. بربهم و میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. و زدناهم هدى، دال قلقله میخواد اینجا چون ساکنه. و زدناهم هدى، میم ساکن بعدش های دو چشم اظهار شفوی. هدى مد عوض، عوض از تنوین. اینم از احکام آیه 13 از سوره کهف. اما آیه 14 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. بله، آیه 14 از سوره کهف. و ربطنا، دقت کنید اینجا آیه 14 بعضی جاهاست که خیلی مهمه و ممکنه خیلی از ماها اشتباه بکنیم. و ربطنا، اینجا تا هم از حروف استعلاست و هم قلقله میخواد. و ربطنا على قلوبهم اذ قاموا، قاف از حروف استعلاست. قلوبهم اذ قاموا، میم ساکن همزه بعدش اومد اظهار شفوی. اذ قاموا قاف از حروف استعلاست، غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ. فقالوا باز قاف از حروف استعلاست، الف هم تابع قاف غلیظ تلفظ میشه. ربنا را حکمش استعلاست چون فتحه داره. رب السماوات باز را حکمش استعلاست. السماوات الف لام شمسی و الارض الف لام قمری. را ساکن قبلش فتحه اومد حکمش استعلاست و ضاد هم از حروف استعلاست. لن ندعو نون ساکن بهش نون ادغام با غنه و دال قلقله میخواد اینجا چون ساکنه. لن ندعو، اینجا روی واو فتحه گذاشته، میگیم لن ندعو. ممکنه بعضی تلفظ کنن لن ندعو، لن ندعو، لن ندعو. پس باید دقت کرد که اینجا واو فتحه داره. من دونه، نون ساکن بهش دال اخفای حقیقی. من دونه اله، های ضمیر بعدش
همزه اومده میشه مد صله کبرا، ملحق میشه مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اینجا اگر ما توقف کردیم روی اله میشه مد عوض، عوضی از تنوین. میگیم لن ندعو من دونه اله، مد عوض، عوضی از تنوین. اما اگر بخوایم عبور بکنیم تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه میشه. میگیم لن ندعو من دونه اله لقد قلنا، اله لقد قلنا، تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه میشه. قاف از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه، دال هم قلقله میخواد. لقد قلنا اذا شططا، قاف هم از حروف استعلاء و قلنا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اذا شططا، تنوین بعد شین اخفای حقیقی، شططا تا، اینجا 2 بار پشت سر اومده شططا، نمیگیم شططا، یعنی تا رو نازک تلفظ نمیکنیم، تا صفت استعلا داره، یعنی از حروف استعلا، یعنی غلیظ باید شططا شططا تا، یعنی زبان به طرف سقف دهان میره شططا. و شططا مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 14 از سوره کهف. اما آیه 15 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. بله آیه 15 از سوره کهف، از سوره کهف معذرت میخوام، آیه 15 از سوره کهف. آیه 15 از سوره کهف در اول هؤلاء 2 تا مد وجود داره. مد اول مد جایز منفصل هؤلاء، پس مد اول مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. مد دوم مد واجب متصل اولئ، مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. قوم اتخذوا، قاف از حروف استعلاء، قوم اتخذوا، قوم اتخذوا، اینجا الف الف وصل و خا از حروف استعلاء، من دونه، نون ساکن دال اخفای حقیقی. های ضمیر اینجا مد صله کبراست چون بعد از های ضمیر همزه واقع شده. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة، پس های ضمیر بعدش همزه اومده مد صله کبرا میشه، ملحق میشه مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. آلهة مد بدل هست، آلهة به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. و اگر اینجا ما توقف کردیم آلهة با سکون ها باشه مد طبیعی. اگر بخوایم عبور بکنیم تنوین بعدش لام میشه ادغام بدون غنه. میگیم هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا، آلهة لولا، تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه میشه. لولا يأتون مد تبعیض علیهم بسلطان بین، میم ساکن بعدش با اخفای شفوی. تا از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه، الف هم تابع تا غلیظ، تنوین بعدش با اقلاب یا قلب هست، بسلطان بین. اگر جا روی بین توقف کردیم با سکون نون مد طبیعی میشه بسلطان بین. اگر بخوایم عبور بکنیم بسلطان بین فمن اظلم، تنوین بعدش فا اخفای حقیقی میشه، فمن اظلم نون ساکن بهش همزه اظهار حلقی، فمن اظلم ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. فمن اظلم ممن افترا، ممن افترا می مشدد 2 حرکت غنه میدیم. ممن افترا را حکمش استعلاء است چون فتحه داره و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه.
علی الله لفظ جلاله مفخم است چون قبلش فتحه اومده. علی الله کذیبا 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 مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 15 از سوره کهف. اما آیه 16 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وَإِذْ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. بله، آیه 16 از سوره کهف. و اذ اعتزلتموهم مد طبیعی است. و اذ اعتزلتموهم میم ساکن بعدش واو. و اذ اعتزلتموهم و میم ساکن بعدش واو اظهار شفوی. و ما یعبدون مد طبیعی است. الا الله لفظ جلاله مفخم است چون قبلش فتحه اومده. فأووا الى الكهف اینجا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. فأووا الى الكهف الف لام قمری ینشر لکم نون ساکن به شین اخفای حقیقی و را ساکن قبل ضمه اومد حکمش استعلا است. ینشر لکم ربکم میم ساکن بهش را اظهار شفوی. ربکم من رحمت میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. من رحمت نون ساکن بهش را ادغام بدون غنه. رحمته های ضمیر مد صله صغراست. و یهیئ لکم و یهیئ مد طبیعی است لکم من امرکم میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. من امرکم نون ساکن بهش همزه اظهار حلقی. من امرکم میم ساکن بهش را اظهار شفوی. را حکمش ترقیقه چون کسره داره. من امرکم مرفقا میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. نیا کنید در این آیه چند جا اومده ادغام شفوی. من امرکم مرفقا ربکم من رحمت اینا به حساب میم ساکن بعدش میم اومده ادغام شفوی میشه. ادغام شفوی میم بعدش میم. پس از حروف ادغام شفوی میم ساکن میم متحرک یعنی میم ساکن بعدش میم بیاد میشه ادغام شفوی. پس و یهیئ لکم من امرکم پس میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. من امرکم نون ساکن بهش همزه اظهار حلقی. من امرکم میم ساکن بهش را اظهار شفوی را ترقیق. و من امرکم مرفقا 3 بار اینجا اومده ادغام شفوی. من امرکم مرفقا میم ساکن بهش میم ادغام شفوی. مرفقا اینجا را ترقیقه چون قبلش کسر مرفقا و قاف هم از روف اصطلاح غلیظ تلفظ میشه الف هم تابع قاف غلیظ. مرفقا مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 16 از سوره کهف. اما آیه 17 از سوره کهف بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. بله، آیه 17 از سوره کهف. و تری الشمس را اینجا حکمش استعلاء چون فتحه داره. الشمس الف لام شمسی میم ساکن بعد سین اظهار شفوی.
اذا طلعت تزاوروا. طلعت، تا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. تای ساکن بعدش تای متحرک اومده، ادغام متماثلین. میگیم طلع، اذا طلعت تزاوروا. تزاوروا. را حکمش استعلاء چون ضمه داره. عن کهفهم ذات. نون ساکن بهش کاف اخفای حقیقی. میم ساکن بهش ذال اظهار شفوی. الیمین الف لام قمری. و اذا غربت تقریضهم. غین از حروف استعلاء، را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره. تای ساکن بعدش تای متحرک، ادغام متماثله. میگیم و اذا غربت تقریضهم، مثل اذا طلعت تزاوروا و اذا غربت تقریضهم. پس اینجا تای ساکن بهش تای متحرک، ادغام متماثلین هست. تقریضهم، قاف از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه و قلقله میخواد اینجا. و را ترقیق چون کسره داره. و تقریضهم میگیم و اذا غربت تقریضهم. تقریضهم ضاد از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه. تقریضهم ذات الشمال. میم ساکن به ذال اظهار شفوی. الشمال الف لام شمسی. و هم فی فجوة منه. میم ساکن بهش فا اظهار شفوی. فی جیم قلقله میخواد اینجا. فجوة منه تنوین بهش میم ادغام با غنه. نون ساکن بهش های دو چشم اظهار حلقی. میگیم فی و هم فی فجوة منه. اینجا اگر توقف کردیم روی ها میگیم من با سکون ها. اگر بخوایم عبور بکنیم میگیم و هم فی فجوة منه ذلك. ذلك مد تبیس. من آیات الله نون ساکنش همزه اظهار حلقی. پس اینجا منه میشه اظهار حلقی. من آیات الله باز اظهار حلقی چون نون ساکنش به همزه اومده. آیات الله مد بدل هست، به مقدار دو حرکت کشیده میشه. آیات الله لفظ جلاله ترقیق است چون قبلش کسره اومده. من یهد الله نون ساکن بهش یا ادغام با غنه. لفظ جلاله ترقیق است چون قبلش کسره اومده. من یهد الله فهو المهتد. المهتد الف لام قمری. دال اینجا اگر توقف کردیم قلقله میخواد، میگیم فهو المهتد. اگر بخوام عبور بکنیم میگیم من یهد الله فهو المهتدی و من یضلل. نون ساکن بهش یا ادغام با غنه. ضاد از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه. و من یضلل فلن تجد. نون ساکن بهش تا دو نقطه اخفای حقیقی. له های ضمیر مد صله صغراست. ولیا مرشدا. تنوین بعدش میم ادغام با غنه. و را ساکن قبل ضمه بوده حکمش استعلاء است. مرشد مد عوض از تنوین. و اینم از احکام آیه 17 از سوره کهف. و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این برنامه تا اینجا مورد توجه و استفاده همه شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند منان میسپارم. و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. Thank you.